اینجا مهاجرانی سابقی کاری جمع می‌آیند و کار می‌جویند. ظاهراً تعدادشان زیادتر می‌شود. چون بعدی حمله به کراکوس اخراج آنها از روسیه افزوده است. مایل گروه دیگر با مهاجرت کاهش یافته است. آخه سبب اینه میره دکمی تان میکنی غامت میتن به دکمی تان قپان غامت میتن همه طرفش بودی بود تیم بودی در این وضعیت بودی توجیکو رو به درجه غام دیسن که هسته جاگی تو دارم بود یک 6 روزی سود گشتم. بعد از حمله تروریستی روز 22 مارس در مسکو که مقامات روسیه مهاجران تاجیک را در آن متهم کردند، بازداشت و راندن مهاجران زیاد شد. انتظار می رود که مهاجران زیادتر برگردند و یا از ترس نمی روند و سرعت رشد اقتصادی پایبند پول مهاجران سست می شود. کارشناسان می گویند باید در اندیشه کارآفرینی در داخل بود. از سوی دیگر البته دستگیری هرچی بیشتر صاحبکاران، آزاد کردن آنها از هر گونه خرج‌های برای ساختمان راه و مکتب و دیگرها که صاحبکاران را برای پیشبرد کار چندان هوسمند نمی‌کند. این چیزها تاجیکستان باید به آنها بیشتر امکانیت دهد چون که تا صاحبکاران در داخل تاجیکستان سرمایه‌گذاری کنند هرچی بیشتر جای‌های کاری آفرند. خود امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان روز 11 اپریل گفت پایبندی به مهاجرت را باید از راه تشکیل شغل کاهش داد. در وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی تاجیکستان گفتند با تشکیل یارمارکای جایهای کاری خالی، کارجویان از جمله مهاجران اخراج شده را به کار تامین می‌کنند. این 3 ماه یکم از طرف مقامات اگنتی مهنت و شغل اهالی در محل‌ها 1088 نفر شهروندانی که از مهاجران مهنتی به وطن بازگشته به قید گرفتند که از همین شماره 850 نفر مرد و 240 نفر از زن می باشد که در این نتیجه 310 نفر با جای کاری دائمی تامین گردیدند، 195 نفر به تیاری کسبی جلب گردیدند، 76 نفر اونها به کارهای جمعیتی مزنوک سفر برگردیده، 50 نفر قرض امتیازناک برای صاحبکاری پرداخت کرده شده، اما 457 نفر دیگه مشورت کسبی گرفتند. معاش میانه کارهای پیشنهاد شده 1800 سومانی را تشکیل می‌دهد. بعضی آگاهان بر این نظرند که چنین یارمارکه‌ها راهی باثمر و درازمدت برای تأمین اهالی به جای کار و کاهش مهاجرت شده نمی‌تواند. همه سال صدها یارمارکه‌های جایهای کاری تشکیل می‌شود، هم در دوشنبه هم در شهر و ناحیه‌ها. در حقیقت گویم نماینده‌های وزارت مهنت در جای‌ها یعنی مرکزهای شغل اهالی کار میکنند، لیکن متاسفانه از سبب آنکه معاش کم است طلبات روزمره خودی مردم رو قانع کرده نمیتواند، آنها مجبور میشوند به مهاجرت روند. این یکی از معماها هست که یعنی جوابگو نبودن به طلبات کارجویان معاش. تاجیکستان از کشورهایی است که اقتصادش سخت پایبند پول مهاجران کاری است. آنها سالانه صدها میلیون دلار به کشور میفرستند و اقتصاد را میچرخانند. مهاجران مهنتی در روسیه این کشور را یک منبع اساسی درآمدشان میدانند. حالا از تقدیر منبع کارشان و احتمال رانده شدن از قلمرو این کشور بیشتر در تشویشند.